بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان صدق الله العظيم. عزيزان گرامی قدر، برادران عزیز، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. با آمدن ماه مبارک رمضان می خواهم که به چند سوزها برای امت مسلمه یک توصیه مختصر بکنم. الله تعالی ما شما را به این ماه مبارک و عبادتها موفق کند. عزیزان گرامی قدر، بسیار مسلمان ها همینطور فکر می کنند که ماه مبارک رمضان فقط برای روزه گرفتن، اعتکاف کردن و در خانه خاموش نشستن هست. حالا که همین فکر غلط است. سلف صالحین ما، بزرگان ما و شما، صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم اجمعین، در این ماه مبارک بسیار جهاد میکردن، در میدان قتال فی سبیل الله میگشتن. بیایید که ما هم فکر خود ما را اصلاح کنیم. نباید که ما همینطور فکر کنیم که ماه مبارک رمضان آمد دیگر به خانه بشینیم. نه، اینطور نیست. بلکه بزرگان ما و شما صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم اجمعین در این ماه مبارک بسیار کلان معرکه ها را کردند، فتوحات کردند. به طور مثال چند یک واقعه را ذکر میکنیم. اولین معرکه اسلام و کفر که بود معرکه بدر، جنگ بدر، در این ماه مبارک رمضان در 17 رمضان شده بود. در این معرکه خداوند متعال مسلمانان را با وجودی که کمزور بودند، وسایل مسلمانان ضعیف بوده، الله تعالی مسلمانان را فتح عطا کرده بود. در این ماه مبارک رمضان در 10مین روز رمضان خداوند متعال سبحانه و تعالی مکه مکرمه را به دست مسلمانان فتح کرده. مسلمانان به طور فاتح در مکه مکرمه در ماه رمضان داخل شده بودند. در این ماه رمضان بزرگان ما شما صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم اجمعین در خلافت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه در 15 هجری در جنگ قادسیه فاتح شده بودند و همو سپر پاور که نامش فارس بود، الله سبحانه و تعالی همی سپر پاور را به 0 پاور مبدل کرده بود. در این ماه مبارک رمضان مسلمانان به رهبری قیادت طارق بن زیاد رحمه الله تعالی ممالک هسپانیه را فتح کرده بودند. در این ماه مبارک رمضان مسلمانان به قیادت سلطان صلاح الدین ایوبی رحمه الله در معرکه حطین صلیبیه را به فضل خداوند متعال شکست داده بودند.
در این ماه مبارک رمضان مسلمانا با قیادت سلطان سیف الدین قطز رحمه الله و قماندان ظاهر الدین بیبرس رحمه الله منگولیا را، چنگیزیا را که یک عظیم فتنه برپا کرده بودند، الله تعالی شکست داده و مسلمانا را فتوحات عطا کرده بود. در این ماه مبارک رمضان در معرکه زلاقا در جنوب هسپانیا مسلمانا جهاد کرده بودند، قتال فی سبیل الله کرده بودند، فاتح شده بودند. در این ماه مبارک رمضان الله تعالی مسلمانا را بسیار زیاد فتوحات عطا کرده است. باید در این ماه مبارک رمضان ما و شما در میدان جهاد اشتراک کنیم، در معرکه های قتال شریک شویم. در همه دنیا باید مجاهدا قطعی کمک کنیم، کمک جانی، کمک مالی و کمک زبانی بکنیم. هیچ نباشد کمک دعا خو البته باید بکنیم. خداوند متعال ما و شما را موفق کند، ما و شما را از جهاد و قتال محروم نکند. در آخرین بار دیگر به این ماه مبارک رمضان که به 1443 موافق است شما را تبریک میگویم. خداوند متعال عبادتهای ما شما را قبول کند، با عبادت جهاد و قتال فی سبیل الله خصوصا ما شما را موفق کند. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.